زهرا اصلی زاده است. یا حبیبی اسم دختر بزرگم زهرا اسمشه. خب شما دوباره معرفی کن اسم تو. السلام علیکم، من المهدی اسدالله هستم. شما برادر ایشون هستی، ایشون هم خواهر شما هستن. خوب الان اینا چیه عزیزم؟ با میکروفون اینا کارتامه. خب. برای چی اومدی اصلا؟ اول بگو برای چی اومدی زهرا؟ با کارتام مثل داشتم جایزه بخرم. جایزه الهی بخری؟ قربونش جایزه برم. میخوای؟ جایزه با کارتای باشه اینو نگه دار. الان جایزه برات میارم. صبر کن آقای حسنی. صبر ندارم بذار من. ببینم اینا چیه آخه. صبر ندارم، جایزه رو میخوام بیارم. شناسه. آها من فهمیدم اینا چیه. قرآن خوندین جایزه گرفتین این کارتا رو، درسته؟ 1000 1500 اینا جایزه قرآن خوندناشونه که در ازاش پول بگیرن و میخواد جایزه بخره برای داداشش. ما هستیم در میخری اینا رو حسنه؟ من میخرم ولی الان یه چیزی باید بهشون بدم دیگه. کلش هم میخری؟ هر چی میخوان من میخرم. آره هستم. تشویق بکنی حسنه اینو. حالا من حاج احمد باید جمع بزنم اینا رو. آره ولی الان یه چیزی باید دستشون بدیم دیگه. بیاین اینجا. آماده است. خرید کردم اومدم. صدردوان مباحثه کنین، یعنی بحث کنین با هم. آقا نمیده. یا منافسه نمیده. آقا شما اعطيك فلوس لا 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 يلا تعالوا يا لا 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 تعالوا يا تعالوا هات فلوس اعطيك فلوس ما في اعطيك فلوس انا آقا پول داری الان همراه؟ جان کارت به کارت میشه. آقای حسنه از شما قبیه رفتی جایزه های استاد رضوان رو بردی. الان چیزی دستم نیست، هر چی میخوان من حاضرم، ولی الان یه چیزی باید بهشون بدم. ما في بابا مثل نوهات هستم. میدم بیان گوشتراتو بده. لا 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 اینم چیز يلا بجاش كمان هات تلفن هذا اینم هست. فقط بده. ما آخوندا میگیریم فقط. مگه کسی از آخوندا میتونه چیزی بگیره؟ خب استاد رضوان براشون جایزه آورد. خب ما هم هستیم، هر چی میخوان ما در خدمتیم. کدوم میخوای؟ کدوم استاد رضوان میگه کدوم میخوای؟ من يمين يسار راست یا چپ؟ استاد رضوان یمین. تفضلي. بله این برای زهرا خانوم. بفرمایین. اینم برای عباس آقا. اسمش چی بود؟ امین مهدی حبیبی. حبیبی. خب امیر مهدی منافسه رو شروع کنیم با هم بخونی یا بسم الله الرحمن الرحیم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك ما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يؤتيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العلي العظيم. تشویقشون کنین، جایزهشون هم گرفتن. اینم قرار شد حسنین ازشون بخره و هدیه بهشون بده. آقا یه نکته فقط، ایشون میگه من صالحم، محمد صالح نیستم. بله گفتم منم حسنینم، ولی توی خونه وقتی کوچیک که بودم محمد حسنین صدا آره نه شوخی چیز شیطانی میکردن به من میگفتن حامد. خب حسنین بپرسم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويا قوم ما لي ادعوكم الى النجاه الى اخره. صفحه 472 آفرین. سوره مبارکه غافر. احسنت. صفحه در سمت چپ. آفرین. خب بخون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويا قوم ما لي
أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. الله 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 احسنت احسنت خیلی احسنت قشنگم خون تجویدش هم ترتیب. یه سوال دیگه هم بپرسیم. والذین آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سیئاتهم صفحه ولنجزینهم 397. آفرین. بخون آیه رو. بسم الله الرحمن الرحيم والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. الله احسن احسن. ما شاء الله. خب الله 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 يا مولانا الله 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 لا إله إلا الله. قولوا الله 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 يا مولانا الله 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 لا إله إلا الله. قصدت باب الرضا والناس قد رقدوا وبت أشكو إلى مولاي ماجد. الله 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 يا مولانا الله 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 لا إله إلا الله. وقلت يا أملي في كل نائبة يا من عليه لكشف الضر يعتمد. الله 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 يا مولانا الله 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 لا إله إلا الله.